سلام دوستای گلم. من فاتی هستم و 52 ساله، راوی داستان‌ها و سرگذشت‌های واقعی کانال آوای زندگی. قبل از شروع سرگذشت، برای حمایت و دلگرمی ما خواهشمندم کانال رو لایک و سابسکرایب کنید و برامون کامنت بذارید. یادآور میشم سرگذشت‌های کانال بر اساس واقعیت هستن و فقط اسامی اشخاص برای رعایت حریم خصوصی تغییر کرده. دوستم محمود و اولین بار وقتی دیدم که به مدرسه جدید رفته بودم. کلاس اول بودم و 3 ماه از رفتنم به مدرسه نگذشته بود و تازه با بچه مدرسه قبلی دمخور شده بودم که صاحب خونمون وقتی کرایه خونمون رو زیاد کرد و ما از پس پرداخت اون مبلغ بر نمی اومدیم، مجبور شدیم خونمون رو عوض کنیم و به محله و خونه جدید بریم. مامان منو با خودش به مدرسه برده بود تا با محیط مدرسه جدید آشنا بشم، ولی من با دیدن فضای مدرسه و یادآوری این که دیگه خانم معلم و همکلاسیامو نمیبینم، غم دنیا به دلم ریخته بود و بغض شدیدی کرده بودم که با سوالی که مامان ازم پرسید که از مدرسه جدید خوشت اومده، تبدیل به قطرات اشک شد و از چشمم روی صورتم لغزید. داشتم با آستین پیرهن مردونه‌ای که بابا به تازگی برام خریده بود اشکامو پاک میکردم که دیدم یه پسر هم قد و قواره خودم و یکم توپل مپل داشت تو صورتم نگاه میکرد. به هم سلام کرد و گفت اونی که میخواد بیاد تو کلاس ما تویی آره؟ گفتم آره، ولی امروز نمیام، از فردا میام. محمود مبصر کلاس بود و اون لحظه اومده بود دفتر که از دفتر گچ برداره. محمود پسر بانمک و خوش برخوردی بود که لبخند زیبایی روی صورت توپلش نشسته بود و همینطور که داشت به حالت نیمه دو از دفتر بیرون میرفت گفت فعلا من میرم سر کلاسم و از فردا با هم دوست میشیم. بعدم دستشو به علامت خداحافظی تکون داد و رفت. من که حسابی دمق شده بودم، با دیدن محمود یه نور امیدی تو دلم درخشید و از همون لحظه محبتش به دلم افتاد و دوستی بینمون شکل گرفت. تا حالا که چندین سال میگذره هنوز یاد و خاطره اون اولین نگاه یادمه و ادامه داره. اینو اول سرگذشت براتون گفتم که بدونید دوستی من و محمود یه دوستی ریشه دار و عمیقه. چون منم تک فرزند خونوادمون بودم و کسی رو نداشتم، محمود رو مثل برادر خودم میدونستم. بابای من یه تک پسر بود بین 6 تا دختر. منم تک بچه بابا بودم. مامانم بعد از اینکه منو به دنیا میاره دچار مشکلی میشه که دیگه نتونسته بود بچه دار بشه. من بارها از مادرم شنیده بودم که به بابا میگفت اگه بازم بچه میخوایی من حرفی ندارم و راضیم بریزم بگیری. بابا منو نشون میداد و میخندید و میگفت اگه هوسه همین یکی بسه. حالا میتونید تصور کنید که حتی پدر بزرگ و مادر بزرگم چقدر هوامو داشتن و تا چه حد تو خونه عزیز دردونه کل خونواده بودم. هر سال وقتی آخرین امتحانمو میدادم بدو می اومدم خونه. مامانم ساگم و حاضر میکرد و من از خوشحالی میرقصیدم و آواز میخوندم. بعدم سوار ماشین بابا میشدم و میرفتم خونه بابا بزرگ. 1 ماه اونجا میموندم و با وجود اینکه هر سال به مامان و بابا قول میدادم که بدون هیچ حرف و حدیثی به خونه برمیگردم، ولی بازم موقعی که میخواستم با بابا برگردم خونه یه قشقلقی راه مینداختم که بابا هر بار میگفت پشت گوشتو ببینی دیگه اینجا رو میبینی. اما قرار آخر هفته های من و بابا بزرگ هیچ وقت به هم نخورد تا اینکه 22 ساله شده بودم و دانشجو. با اینکه دیگه کمتر میرفتم خونه بابا بزرگم، ولی چون حالش بد بود 2-3 هفته‌ای بود که هر روز روزی 3-4 ساعتی میرفتم و کمک حال پرستارش بودم. تا اینکه
یه روز که با بابا بردیمش حموم، وقتی داشتم روی دستای خشک و چروکیدش کرم میزدم ازش پرسیدم بابا بزرگ، آخرم نگفتی این سوراخ فرو رفته روی دستت واسه چیه؟ بابا بزرگ گفت تو تنها کسی هستی که میخوام بهش بگم. تا حالا به هیچ کس از این جریان چیزی نگفتم. بعدم شروع کرد برام تعریف کردن که 2 بچه داشتم. یه شب موقع برگشت از سر کارم 2 پسر جوون مست رو دیدم که تو کوچه بغلی یه دختر جوون رو خف کرده بودن. رفتم جلو و اون دختر که خیلی کم سن و سال بود و خیلی هم ترسیده بود و دائم گریه میکرد و از دستشون نجات دادم. ولی وقتی دلا شدم که اون دختر رو کمک کنم که از روی زمین بلند بشه، دستم خورد به تن و بدنش. با لمس کردن تن اون دختر که خیلی هم خوشگل بود از حال طبیعی بیرون اومدم. وقتی دیدم که به اون دختر حس پیدا کردم، برای سرکوب کردن حس شیطانی خودم یه سیگار روشن کردم و با سیگار داغ پشت دست خودم رو سوزوندم. وقتی بابا بزرگ جریان رو برام تعریف کرد خندیدم و بهش گفتم وای بابا بزرگ، شما هم جوونیاتون آتیشی بودینا. بابا بزرگم لبخند تلخی زد و گفت پسرم، امان از وقتی که شیطون بره تو جلد آدم. اون شب من و بابا بزرگ دیگه حرفی نزدیم و 1 هفته بعد از اینکه بابا بزرگ جریان رو برام تعریف کرد از دنیا رفت. داشتم براتون میگفتم. محمود مثل برادرم بود. برادری نداشتم. رفته رفته دوستی و صمیمیت ما به رفت آمد خانوادگی تبدیل شد. محمود یه برادر کوچکتر از خودش هم داشت. من و محمود 13-14 ساله بودیم که بابای محمود به سرطان مبتلا شد و بنده خدا 1 سالم نکشید که از دنیا رفت. از اون به بعد بیشتر وقتا من میرفتم خونه محمودینا، اما اون به خاطر اینکه برادر و مادرش تنها نمونن کمتر به خونه ما می اومد. باباش راننده کامیون بود. 5 سال بعد از فوت بابای محمود مادرش با شاگرد باباش قاسم آقا که 20 سال از خودش بزرگتر بود و چون بچه دار نشده بود زنش ازش جدا شده بود و دیگه ازدواج نکرده بود ازدواج کرد. قاسم آقا مرد خیلی خوبی بود. بعد از فوت بابای محمود روی ماشینشون کار میکرد. زمان همینطور به سرعت گذشت و من و محمود 28-9 ساله شده بودیم که محمود با دختر رئیس شرکتی که اونجا کار میکرد ازدواج کرد. برای ماه عسل محمود و زنش به یه مسافرت 10-12 روزه خارج از کشور رفتن. تو اون روزایی که محمود و زنش مسافرت بودن و قاسم آقام بار برده بود، یه روز عصر که در مغازه بودم مامانش به هم زنگ زد که مجتبی برادر محمود رفته شهرستان جنس بیاره. شیر ماشین لباسشویی خراب شده و توی ماشین پر از آب شده و بوی بدی گرفته. منم چون یه دستی تو کارای فنی داشتم و هر وقت هر کسی کاری داشت خبرم میکرد و میرفتم انجام میدادم، قبول کردم و به مادر محمود گفتم الان میام. وقتی که رفتم مامان محمود که دیگه سالها بود من تو خونهشون رفت و آمد داشتم و با هم احساس غریبی نمی کردیم، یه لباس خیلی باز پوشیده بود و وقتی که رسیدم بعد از احوال پرسی و روبوسی منو برد سمت ماشین. مشکل ماشین رو نشونم داد. وقتی دلا شد که داخل ماشین رو نشونم بده پیراهنش رفت بالا و از پشت لباس تمام بدن و حتی لباس زیرش مشخص شد. یه آن حس بدی به هم دست داد. سرم سنگین شد و تمام سلولای تنم داغ شده بود. نفسم بند اومده بود و نمیدونستم نفس بکشم.
من تا به اون لحظه چنین حالی را اصلا تجربه نکرده بودم و از احساسی که بهم دست داده بود ناراحت بودم و خجالت میکشیدم. اما هیچ کنترلی رو خودم نداشتم و بدجور درمونده شده بودم. نه پای رفتن داشتم و نه جرأت موندن. چقدر دلم میخواست یکی از راه میرسید و من از اون حال در میومدم، ولی خب هیچ کس نیومد. هر نگاهی که بهش میکردم و هر کلمه حرفی که باهام میزد حالمو خرابتر میکرد و اصلا نمیدونستم چی کار کنم. انگار شیطون رفته بود تو جلدم و بدنمو بدجوری تقصیر کرده بود. چون هیچ کنترلی نه روی افکارم نه روی بدنم نداشتم، همینطوری که با خودم کلنجار میرفتم مامان محمود صدام کرد که براش یه سیگار روشن کنم. تو همون حال از تو جیبم سیگار و فندکم و در آوردم، یه سیگار براش روشن کردم. همونطور که سیگار رو به سمتش بردم که بدم دستش، یه مرتبه یاد پدر بزرگم و رازی که اون شب از خودش و اتفاقی که براش افتاده بود افتادم. یاد جای سوراخ روی دستش و ماجرایی که 1 هفته قبل از مرگش برام تعریف کرده بود. همون جور که سیگار دستم بود بدون هیچ مکسی سیگار رو گذاشتم پشت دستم. یه برقی منو گرفت و مغزم سود کشید. از شدت درد و سوزش فکر و خیال که هیچ، حتی اسم خودمم یادم رفت. یه مرتبه بی اختیار از درد و سوزش فریاد کشیدم. مادر محمود صدامو شنید و گفت چی شده پسرم؟ یه مرتبه اشک از چشمام فواره زد و گفتم هیچی خاله، هیچی، نگران نباشین، چیزی نیست. دستم به آتیش سیگار سوخت. سری رفت تو آشپزخونه و از کابینت آشپزخونه برام روغن خوراکی آورد و گفت سری به ما روی جای سوختگی. منم روغن رو گرفتم و زدم روی دستم. بعدم زنگ زدم به تعمیرگاه، آدرس دادم و اومد اوضاع رو جمع و جور کرد. الان 10-12 سالی از اون ماجرا میگذره و من خلاصی اون روز و اون احساس غریب و شیطانی که ازش نجات پیدا کرده بودم و مدیون سرگذشت بابا جونم هستم. 3 سال بعد از اون ماجرا با دختر خاله محمود و مجتبی ازدواج کردم و الان که سرگذشت و تجربه خودم و با شما عزیزان به اشتراک میگذارم 2 پسر دارم که یکیشون 4 ساله و کوچیک 2 ساله هستن. زندگیمون پر از عشق و صفاست و دائم خدا رو شکر میکنم که با شنیدن سرگذشت و تجربه بابا بزرگ خطایی نکردم و از زندگی و تجربه بابا بزرگ درس گرفتم. همراهان عزیز، در صورتی که مایلین زندگی و تجربه شما با دیگر دوستان به اشتراک گذاشته بشه، میتونین از زیر همین ویدیو با گذاشتن کامنت با ما در ارتباط باشین. عزیزان، ممنون از اینکه با لایک کردن و گذاشتن کامنت از ما حمایت میکنید. اگر به سرگذشت‌های واقعی علاقه‌مند هستین میتونین از زیر همین ویدیو از طریق دکمه سابسکرایب عضو کانال ما بشین و با زدن علامت زنگوله کنارش اولین نفر از ویدیوهای ما با خبر بشید. ممنون از اینکه امروز هم تا پایان این سرگذشت با ما همراه بودین. شما عزیزان رو به خدا می سپارم. خدا یار و نگهدارتون.